در مورد ورزش همگانی من همیشه تاکید کردم، بازم تکرار میکنم، همه ورزش کنید. در این زندگی ماشینی و کم تحرک امروز که واقعا جوانها حالا ما پیرمردا به کنار، جوانها هم تحرکی ندارن، سوار ماشین میشن، از اینجا میرن اونجا، پیاده میشن، سوار آسانسور میشن میرن، هیچ تحرکی وجود نداره. توی چنین محیطی ورزش دیگه یه امر مستحبی نیست، یه امر لازم، یه امر واجب برای همه. البته نوع ورزش برای امثال بنده و افرادی که سنینی مثل سنین ما دارن یه جوره و برای جوانها، برای میان سالها یه جور دیگه است. اما همه باید ورزش کنن. ورزش رو نباید تحریک کرد، ورزش همگانی رو نباید تحریک. این هم سلامت جسمی میده، ورزش موجب سلامت جسمی. این عوارضی که برای جوان‌ها گاهی پیش میاد انسان حیرت میکنه، جوانی سکته میکنه، چه میکنه، این عوارض خیلیش ناشی از همین عدم تحرک. هم برای سلامت جسمی خوبه، هم برای نشاط ذهنی و روحی خوبه. ورزش نشاط آوره، انسان رو برای هر کاری که شما مشغول هستید، کار دستی، کار فکری، کار عرض کنم که اداری، هر جور کاری که مشغول، کار علمی، هر کاری که مشغول هستید اگه ورزش کنید اون کار رو بهتر انجام میدید، یعنی نشاط ذهنیتون بیشتر میشه و بهتر میتوانید اون رو انجام